خب به آخر رج که رسیدیم، 2 تا پای بلند ها رو که بافتیم، اینجا حالا 2 تا زنجیره میزنم، مارکر رو در میارم و روی اولین همین این پای بلندی که اینجا بافتیم ابتدای رج با یک پایه بلند کار رو اتصال میدم به این صورت. حالا برای شروع رج 21 اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا زنجیره میزنم که 3 تا زنجیره به عنوان یک پای بلند هست، 7 تا زنجیره دیگه به عنوان فاصله. خب و میام این فضا رو رها میکنم. در فضای بعدی 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. حالا اینجا این 2 تا پایه رها میشه. دسته 4 تایی بعدی 2 تا پایه اولش هم رها میشه. یعنی من 4 تا پایه اینجا رها میکنم. از روی پایه بعدی میام 2 تا پایه بلنده برجسته از رو میبافم به این صورت و 2 زنجیره میزنم. 4 پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 و 4. 2 زنجیره. 4 پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4. 2 زنجیره. اون رو 4 بار باید تکرار کنم. الان 2 بار تکرار کردم، 2 بار دیگه هم تکرار میکنم. دسته بعدی 1 2 3 4. 2 زنجیره و دسته 4. 1 2 3 و 4. خب به این صورت 4 تا دسته 4 تا پایه بلندی رو که بافتم، بینشون البته 2 زنجیره فاصله بود. بعد از دسته آخر 2 زنجیره میزنم. دسته بعدی 2 تا پایه اولش هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 5 زنجیره. این 4 تا پایه یعنی این 2 تا و این 2 تا رها میشه. میام در فضای بعدی فضای 5 زنجیره 7 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 5 6 و 7. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. فضای وسط رو رها میکنم. در فضای بعدی 7 تا پایه بلند و این الگو تکرار از اول رج. 2 3 4 5 6 و 7. و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه و 2 تا پایه بعدی یعنی 4 تا پایه و یک فضا رها میشه. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. 2 زنجیره و 4 تا پایه بلند برجسته از رو. 2 زنجیره 4 بار تکرار و به همین صورت این الگو رو تکرارش میکنیم. این شکل بافتمون هست. به اینجا هم دقت داشته باشید. به این صورت دور تا دور این الگو تکرار میشه. به آخر رج که رسیدیم 2 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتیم،
1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم. 4 تا پایه رها میشه. میایم توی فضای زنجیره آخر 6 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 10 تا زنجیره ابتدایی رج داشتیم دیگه. روی زنجیره سوم یک بست میزنیم که این زنجیره 3 تا زنجیره خودش میشه یک پایه بلند و به این صورت 7 تا پایه بلند یعنی ما بافتیم. به این صورت برای شروع رج 22 با یک بست میایم روی زنجیره و در فضای زنجیره‌ای حالا یک پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 زنجیره به عنوان یک پایه سوبل. 3 بار نخسر قلاب درون فضا 3 تا پایه سوبل دیگه میبافم. 1 2 و 3 که با این 5 تا زنجیره رو هم میشه 4 تا و میام بست میزنم روی زنجیره پنجم و به این صورت یک پایه ذرتی میبافم. الگو رو ادامه میدم. 1 2 3 زنجیره میزنم. 3 بار نخسر قلاب داخل همین فضا میام با 4 تا پایه سوبل یک ذرتی میبافم. 1 2 3 و 4. بست میزنیم روی اولین پایه و یک پایه ذرتی یا یک پاپ کن. 1 2 3 زنجیره میزنم. درون همین فضا 2 بار دیگه تکرار میکنم. خب دوستان ببینید من 5 مرتبه تکرار کردم. 1 2 3 4 5. 5 تا پایه ذرتی به فاصله 3 زنجیره. بعد از ذرتی پنجم حالا 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. این پایه ها و فضای زنجیره ای رو رها میکنم. میام دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم به این صورت و 1 2 زنجیره. دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره. این الگو رو 3 بار دیگه تکرار میکنم. 4 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. 2 زنجیره. 2 تا دسته بعد هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو و 2 زنجیره. و دسته آخر به همون صورت 1 2 3 و 4. 2 زنجیره. به این صورت 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو و 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. 3 بار نخسر قلاب. این فضا پایه ها رها. در فضای بعدی الگو تکرار میشه با 4 تا پایه سوبل یک پایه ذرتی. 3 و 4 و
4 بست به اولین پایه و یک ذرتی. 1 2 3 زنجیره. این الگو 4 بار دیگه تکرار میشه. 5 تا پای ذرتی به فاصله 3 زنجیره میبافیم و در ادامه 7 زنجیره و الگو به همین شیوهی که بافتیم دور تا دور تکرار میشه. به آخر رج که رسیدیم 7 تا زنجیره زدیم، مین بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی. برای شروع رج 23 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و همونجا 1 2 3 پایه بلند دیگه میبافم که با 3 زنجیره بشه 4 تا پایه بلند. 1 2 3 زنجیره ذرتی رها در فضای 3 زنجیره‌ای 1 2 3 و 4. 1 2 3 زنجیره. فضای 3 زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم. 1 2 3 و 4. 1 2 3 زنجیره و فضای 3 زنجیره‌ای بعدی 4 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. به این صورت. خب و در ادامه حالا 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. فضای زنجیره رها میشه. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره و الگو رو دوستان تکرارش میکنم. 4 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، 4 مرتبه تکرار و دور 2 تا پایه بلند آخر هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. اون رو کامل میکنم. به این صورت من این الگو رو تکرارش کردم و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام در فضای 3 زنجیره بین ذرتی ها 4 تا پایه بلند رو تکرارش میکنم و از این به بعد تکرار الگو هست. 1 2 3 زنجیره میزنم. به همین صورت توی همه این فضاها هر کدوم 4 تا پایه بلند به فاصله 3 زنجیره 7 تا زنجیره میزنم و این الگو رو طبق روش تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم زنجیره ها رو زدیم و بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج 24 دور همین پایه که زنجیره هام هست و الان بست زدم یک پایه کوتاه برجسته از رو، 2 زنجیره که به عنوان اولین پایه بلند برجسته از رو محسوب میشه و دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم که رو هم میشه 4 تا پایه بلند برجسته از رو. به این صورت 1 2 3 4 زنجیره میزنم. دور 4 تا پایه بعد این الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 و 4. 1 2 3 4 زنجیره. دور 2 تا دسته دیگه هم تکرار میشه. 1 2 3 و 4 پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 زنجیره. دور 4 تا پایه بعد تکرارش میکنم. 2 3 و 4. به این ترتیب این 4 تا دسته رو من بافتم. خب و الگو رو ادامه میدم. 7 تا زنجیره میزنم. 1
2 3 4 5 6 7 زنجیره. فضای زنجیره رها میشه. دور 2 تا پایه بعد ابتدا 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم و این الگوها رو تکرار میکنم. 4 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، 4 بار تکرار و در آخر مثل اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. به این صورت من الگو رو تکرار کردم و بعد از 2 تا پایه بلند برجسته از رو 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم، فضا رها میشه، میام دور 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و به این صورت 4 تا زنجیره میزنم. میام روی دسته های بعدی هم این بافت رو به همین صورت تکرار میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی دومین زنجیره شروع رج. بعد شروع رج یک کوتاه داشتیم، 2 زنجیره دیگه بست به دومین زنجیره. برای شروع رج 25 دور همین پایه 1 پایه کوتاه برجسته از رو، 2 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند و 3 پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافیم به این صورت و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم. میایم دسته بعدی 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 2 3 و 4 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم و تکرار میکنیم. دور این 2 تا دسته دیگه هم به همین صورت تکرار میکنیم. به این صورت 4 تا دسته رو که بافتیم 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم، فضای زنجیره رها میشه، دور 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم و تکرار میکنم تا به این قسمت. به این صورت الگو که تکرار شد میایم حالا 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنیم و تکرار از اول رج. دور 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم و 2 3 4 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 زنجیره، 4 مرتبه این الگو تکرار میشه و بعد از پایه بلند آخر 7 تا زنجیره و این قسمت که تکرار رج هستش. به این شکل کامل میکنه. در ادامه به آخر رج در واقع وقتی رسیدیم بست زدیم روی دومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج 26 میایم دور همین پایه 1 پایه کوتاه برجسته از رو، 2 زنجیره و 3 تا پایه بلند برجسته از رو هم میبافیم، 1 2 و 3 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. میام دور 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و 1 به این صورت ادامه میدم، 2 3 و 4 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام روی 2 تا دسته دیگه درست مثل چیزی که اینجا بافتم رو تکرارش میکنم. به این صورت این الگو رو که تکرار کردم بعد از 4 تا پایه بلند آخر 1 2 3 4 5
6 7 زنجیره میزنم و این فضا رها میشه. این دو تا پایه بلند رو رها میکنم. در اولین فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد رو هم رها میکنم. میام دور پایه بعدی، یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. یعنی دسته رو کامل میبافم. به این صورت 2 زنجیره میزنم. دسته بعدی رو هم به همین شکل کامل میکنم. 1 2 3 و 4 و در ادامه 1 2 زنجیره میزنم. میام دسته بعدی 2 تا پایه اولش رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد رها میشه. در فضای زنجیره‌ای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم و این الگو رو تکرار میکنم از اولش. این 2 تا پایه فضای زنجیره‌ای رها، دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و الگو رو از ابتدای رج تکرارش میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و این قسمت رو درست مثل چیزی که اینجا بافته شد تکرار میکنم. این الگو رو اینجاها رو دقت داشته باشید که پایه رها میشه. به همین صورت گفته شده کامل میکنیم. در آخر رج بست زدیم به دومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج 27 دور همین پایه یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و یک زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو یکی میکنم. این میشه یک خوشه برای من و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافم. یعنی مرحله اولش رو میرم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. یک خوشه. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام روی دسته بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه دور 2 پایه همه رو به این صورت یکی میکنم و یک خوشه بافتم. 1 به این صورت و در ادامه 1 2 3 زنجیره. 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم و خوشه میبافم. 7 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6 7 و روی 2 تا دسته بعدی هم مثل همین خوشه هایی که بافتیم تکرارش میکنم. به این صورت خوشه ها رو بافتیم و بعد از خوشه آخر تو این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام این قسمت این پای کوتاه رو رها میکنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم کامل و 2 زنجیره میزنم و این قسمت که رسیدم 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم.
روی 4 تا پایه بعد تکرار میکنم. 4 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 3 و 4. 2 زنجیره. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2. ما این قسمت تغییری نداشتیم، همونو بافتیم به این صورت. خب و در ادامه حالا 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. میام روی دسته بعدی درست مثل ابتدای رج شروع به بافت میکنیم. خوشه میبافیم. 2 پایه بلند نیمه روی 2 پایه، همه رو یکی میکنم. 1 خوشه. 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم. حالا میخوام به دسته بعد برم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و میام این قسمت درست بافت خوشه ها رو تکرارش میکنم. یعنی چیزی رو که اینجا بافتیم میایم کامل میکنیم و اون رو ادامه میدیم. در آخر رج بعد از بست که به خوشه اول زدیم 1 بست هم میزنیم، میریم درون فضای 3 زنجیره‌ای. برای شروع رج 28م 2 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند نیمه، همینجا 1 پایه بلند نیمه دیگه و یکی میکنم. 1 خوشه در واقع بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم و توی همین فضا 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. این فضا رها میشه. در فضای 3 زنجیره بعدی تکرار میکنم. 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه، 3 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه با 2 پایه بلند نیمه، همه رو یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و میام درون این فضای 3 زنجیره و این فضا این الگویی رو که بافتیم اینجا تکرارش. به این صورت این الگو رو تکرارش کردم دوباره دیگه. بعد از خوشه آخر توی این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2. 2 زنجیره میزنم. این قسمت دوستان هیچ تغییری نمیکنه. یعنی ما 2 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتیم 2 زنجیره، روی 4 تا بعدی هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. به این صورت 2 زنجیره میزنیم و میایم این قسمت الگو رو تکرار میکنیم. 4 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، 2 پایه بلند برجسته از رو. این قسمت بدون تغییر بافته میشه. به این شکل من این قسمت رو تکرارش کردم. بعد از 2 تا پایه بلند برجسته از رو 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام در فضای 3 زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه رج قبل با 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم. 3 زنجیره میزنم. همونجا 1 خوشه دیگه و این الگو از ابتدای رج به این روش تکرار میشه. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام توی فضاهای بعدی این الگو رو کامل میکنم. ببینید به این صورت در میاد شکل بافت. کاملش کنیم. برای شروع رج 29م میایم اینجا ابتدای بافت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 تا زنجیره میزنم و میام روی خوشه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. ببینید ما اینجا یه سری 7 تا زنجیره داشتیم دیگه. این زنجیره رج قبل نه، رج قبل تر رو به این صورت اینجا میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم
و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. روی خوشه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 17 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17 تا زنجیره که زدم. روی خوشه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این دوتا قسمت فضای زنجیره رو با هم میگیرم، یک پایه کوتاه و ادامه میدم. 1 2 3 4 5 زنجیره. روی خوشه بعدی ابتدا یک پایه کوتاه میبافم، 17 تا زنجیره، پایه بعد یک کوتاه. به همین صورت این الگویی رو که اینجا ما بافتیم میام روی این دوتا قسمت هم اون رو تکرارش میکنم. به این صورت که من این رج رو تا به اینجا رسوندم، 17 تای آخر رو بافتم، یک پایه کوتاه رو که زدم و حالا در ادامه میام 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره. دور دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. این قسمت الگوش تغییر نمیکنه. 2 زنجیره میزنم. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و این هم 4می. 2 زنجیره میزنم. میام قسمت بعدی 4 تا پایه بلند برجسته از رو اینجا میبافم. 1 2 3 و 4 و در ادامه به این صورت و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. همونطور که گفتم این قسمت الگو تغییر نمیکنه و 7 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 و 7. میام روی قسمت بعدی روی اولین خوشه یک پایه کوتاه میبافم. 17 تا زنجیره، پایه بعد یک پایه کوتاه و درست الگویی رو که این قسمت اومدیم تکرار کردیم میام این بر هم تکرار میکنم. به همین صورت این رج رو به پایان میرسونم. خب بعد از اینکه بس زدیم و رج 29 رو به پایان رسوندیم، حالا برای شروع رج 30 میام اینجا یک زنجیره میزنم. همینجا روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم. به این پایه کوتاه هم یک مارکر میدم ابتدای رجم و میام درون فضای 17 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 21 پایه کوتاه میبافم توی این فضا. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 و 21 کوتاه اینجا بافتم. در ادامه میام روی پایه کوتاه رج قبل یک پایه کوتاه اینجا می بافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. یک فضا رو رها میکنم. یک پایه کوتاه رها، فضای بعدی رها. پس این دوتا فضا و پایه کوتاه رها میشه. میام روی پایه کوتاه بعدی که قبل از این 17 زنجیره هست یک پایه کوتاه میبافم
و درون فضای 17 زنجیره‌ای تکرار میکنم 21 پایه کوتاه. 21 پایه کوتاه بافتم و در ادامه روی خود پایه کوتاه رج قبل هم یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. این فضا پایه کوتاه فضا رها میشه. روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه می بافم و درون فضای 17 زنجیره‌ای 21 پایه کوتاه رو تکرار میکنم. این قسمت الگو تکرار میشه روی این قسمت ها. خب پس تا به اینجای بافت مثل چیزی که بافته شد تکرارش میکنم. خب به این صورت من این قسمت بافت رو طبق چیزی که گفتیم بافتم و روی بعد از 21 پایه کوتاه آخر توی این فضا روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه می بافم و حالا 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. فضا رها میشه. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 2 زنجیره میزنم. این قسمت رو طبق الگو تکرارش میکنم. هیچ تغییری نداره. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم و 2 زنجیره میزنم. 4 بنشین. بعد از 2 تا پای بلند برجسته از روی آخر 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. فضا رها میشه. روی پایه کوتاه میام یک پایه کوتاه میبافم. درون فضای 17 زنجیره‌ای میشم و 21 پایه کوتاه اینجا میبافم و درست مثل این قسمت که کاملش کردیم این گل کارمون رو قسمت های دیگر رو هم به همین صورت تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 7 زنجیره رو زدیم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه که بهش مارکر داده بودیم. به این صورت. حالا برای شروع رج 31 روی بافت روی این پایه کوتاه ها انجام میشه. 4 تا بست میزنم میام جلوتر. روی این از اون 21 که زنجیر پایه کوتاه زدیم عذر میخوام. 1 2 3 4 5 تا با 5 تا بست اومدم رو پایه ها و اینجا 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. 1 زنجیره برای فاصله. روی پایه ها پایه بعدی رو رها میکنم. پایه بعدش 1 پایه بلند 1 زنجیره. 1 پایه رها بعدی 1 پایه بلند 1 زنجیره. به این صورت. و پایه بعدی رو رها میکنم. پایه بعدش 1 پایه بلند 1 زنجیره. همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت و 1 زنجیره میزنم. 1 پایه رها بعدی 1 پایه بلند 1 زنجیره. 1 پایه رها بعدی 1 پایه بلند 1 زنجیره. 1 پایه رها 3 بار تکرار میشه. 1 پایه بلند میبافم. به این صورت. خب و در ادامه بافت حالا بعد از پای بلند آخر این قسمت 1 2 3 زنجیره میزنم. میام توی فضای 8 زنجیره‌ای 1 2 3 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. دوباره این قسمت که رسیدم درست مثل همینجا تکرارش میکنم. به این صورت که 1 2 3
4 پایه رها روی پایه پنجم، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند و 1 2 3 زنجیره میزنم. در فضای 8 زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه، 3 زنجیره و این قسمت رو دوباره تکرار میکنم. ببینید ما الان این 2 تا قسمت از این حلقه ها رو بافتیم. 2 تا حلقه دیگر رو هم به همین شکل گفته شده کاملش میکنیم. خب به این صورت این 4 تا حلقه رو که بافتیم، بعد از پایه بلند آخر توی این قسمت حالا 1 2 3 زنجیره میزنیم. این فضا رها میشه. میام روی این پایه بلند ها 2 تا پایه بلند اول رو رها میکنم. در اولین فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 زنجیره و 2 تا پایه رو این قسمت رها میکنم. در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه ها رها میشه. روی کوتاه های حلقه حالا میام از روی 21 پایه کوتاهی که بافتیم میشماریم، میایم جلو. به اون کوتاهی که روی پای کوتاست کاری نداریم. خب پس میشه 1 2 3 4 پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها و اون الگو تکرار میشه. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند و یک زنجیره و این الگو رو سمت دیگه درست مثل چیزی که بافته شد رو ادامه میدیم. به این قسمت هم توجه داشته باشید که به چه شکل بافته شد. به این صورت و تمام اون حلقه ها رو به این شکل داخلشون رو پر میکنیم و بافت میزنیم. به آخر رج که رسیدیم میایم 3 تا زنجیره رو در واقع میزنیم و بست میزنیم روی سومین زنجیره از اون 4 تا زنجیره‌ای که برای شروع رج داشتیم. به این صورت حالا برای شروع رج 32 دور همین پایه که زنجیره ها هست به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه، 2 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند برجسته از رو و همونجا یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. به این صورت می گیرم که راحت تر باشه توی دستم. 2 3 و 4 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم که با این 3 تا زنجیره روی هم بشه 5 تا، با این پایه کوتاه 2 زنجیره بشه 5 تا پایه بلند برجسته از رو و به این صورت تبدیل به پایه ذرتی میکنم. 1 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی تکرارش میکنم. 5 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو و در ادامه میام بست میزنم. قلاب رو در میارم، بست میزنم روی اولین پایه بلند و به این صورت یک پایه ذرتی میبافم. 2 زنجیره میزنم. خب
ببینید دوستان، ما اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه داشتیم که در پایان این رژ ما باید 8 تا ذرتی بافته باشیم و 8 تا فضای 2 زنجیره‌ای داشته باشیم. پس روی هر کدوم از اینا ما یک پایه ذرتی رو میبافیم و بینشون هم 2 تا زنجیره فاصله میدیم. خب اینجا رو ببینید دوستان، 1 2 3 4 5 6 7 8 تا ذرتی بافتم. اینجا من نخم تموم شد، اومدم کلاف دوم رو باز کردم و شروع به بافتش کردم. ذرتی هشتم رو که بافتیم، حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام روی این 3 تا پای کوتاهی که اینجا داریم 1 2 روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و این الگو رو ادامه میدم روی این پایه هایی که داریم. 8 تا پایه بلند که داریم، هر کدوم 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافیم، طبق همون چیزی که بافت میزدیم. به این صورت 4 و 5 تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی با یک بست، 2 زنجیره میزنم برای فاصله و میام روی پایه بعدی تکرار میکنم 8 تا پایه ذرتی، بینشون 2 زنجیره فاصله. هشتمی رو که بافتم 5 زنجیره، یک پایه کوتاه، 5 زنجیره و این الگو رو به همین صورت که بافتیم تکرار میکنیم تا روی آخرین پایه بلندی که اینجا داریم. خب به این صورت من این 4 تا دسته رو بافتم به این شکل. بعد از دسته آخر و ذرتی آخری که بافتیم دیگه اینجا پای بلند ندارم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و در ادامه میام این پای کوتاه رها میشه، دور 2 تا پای بلند بعدی هر کدوم یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو، 2 زنجیره، 2 پایه بعد تکرار میکنم، 2 پایه بلند برجسته از رو به این صورت و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، فضا رها میشه. میام دور اولین پایه بلند از دسته بعدی شروع به بافت میکنم و با در واقع 5 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو یک جا و در ادامه بست روی اولین پایه بلند و تبدیل اون به پایه ذرتی، 2 زنجیره میزنم و تکرارش میکنم روی پایه های بعدی. به این صورت این شکل ذرتی ها هست که روی خود گل بافته شده و این قسمت پایه بلند ها. به این ترتیب دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. رج رو که به انتها رسوندیم بست زدیم روی ذرتی، اولین ذرتی. برای شروع رج 33 میام دور همین ذرتی اول رو میگیرم، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند برجسته از رو و 2 زنجیره برای فاصله میزنم. دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و 8 بار تکرار میکنم. دور هر کدوم از ذرتی ها یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره برای فاصله. ادامه میدم تا 4 بار دیگهش رو هم پر کنم. 2 زنجیره، یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. دور ذرتی هشتم از این دسته هم یک بلند برجسته از رو به فاصله 2 زنجیره و اون رو تکرار کردم به این صورت. و در ادامه بعد از برجسته آخر حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، 1
2 3 4 5 زنجیره از روی اولین پایه ذرتی شروع میکنم. یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره 8 مرتبه تکرارش میکنم. یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. خب به این صورت این رو ادامه میدم تا ذرتی آخر. به این صورت بعد از 8مین پایه بلند برجسته از رو 5 تا زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، 5 تا زنجیره میزنم و این الگو رو تکرارش میکنم تا برسم به آخرین پایه برجسته که قرار هست روی این بافته بشه. خب به این صورت من الگو رو روی این 4 تا دسته‌ای که داشتم ادامه دادم تا به این قسمت رسیدم. پای برجسته آخر رو که بافتم، حالا اینجا دوباره 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. این قسمت همچنان تغییری نداره. 2 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. دور اولین پایه ذرتی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. این قسمت به این صورت هست، این قسمت هم که توضیحش رو کامل دادم به این شکل. دور تا دور این الگو رو کاملش میکنم. خب رج رو که به انتها رسوندیم بست میزنیم روی دومین زنجیره از اون 4 تا زنجیره که برای شروع رج زده بودیم. حالا برای شروع رج 34م میام در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره به عنوان یک پایه سوبل نیمه و همینجا 3 بار نخسر قلاب 2 تا پایه سوبل نیمه میبافم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی با 3 تا پایه سوبل نیمه یک خوشه میبافم. 3 بار نخسر قلاب و به این صورت همه رو یکی میکنم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم، یعنی میام توی فضاهای 2 زنجیره‌ای هر کدوم یک پایه سوبل میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه سوبل این قسمت بافت میزنیم. 3 بار نخسر قلاب و سوبل نیمه میبافیم، یعنی مرحله آخرش رو نگه میداریم و در آخر همه رو یکی میکنیم و 1 2 3 4 5 زنجیره تکرار میکنم توی بقیه فضاها تا به این قسمت برسم. خب همونطور که میبینید من 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه سوبل بافتم که بینشون 5 تا زنجیره فاصله دادم. حالا این دسته رو که به اتمام رسوندم و به فضای 5 زنجیره رسیدم، اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. بدون زنجیره 3 بار نخسر قلاب میام توی فضای زنجیره‌ای بعد از این پایه بلندم توی اولین فضای 2 زنجیره‌ای و تکرار میکنم با 3 تا پایه سوبل نیمه یک خوشه میبافم. به این صورت این هم سومیش، همه رو یکی میکنم. حالا 5 تا زنجیره میزنم. ببینید این قسمت رو بین این 2 تا دسته که میخوام بیام دیگه اینجا زنجیره نزدم.
به این صورت. خب و این الگو رو تکرارش میکنم توی همه فضاها به این صورت تا برسم به قسمت گوشه این قسمت در واقع. خب در آخر رج همینطور که میبینید من این 4 تا دسته از یک در واقع گل دسته رو تمومش کردم. حالا میرسم به این قسمت، به اینجا که رسیدم خوشه آخر این قسمت رو بافتم. حالا اینجا 1 2 3 زنجیره میزنم و دور 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو این قسمت باز هم تغییری نمیکنه. 2 تا پایه بلند برجسته از رو 2 زنجیره دور 2 تا پایه بعد تکرار میکنم 2 پایه بلند برجسته از رو به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم. باز هم میام توی فضای اولین فضای 2 زنجیره‌ای بافت خوشه ها رو تکرار میکنم با 3 تا پایه سوبل نیمه 2 و 3 همه رو یکی میکنم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام توی فضای بعدی الگو تکرار میشه. این قسمت به این صورت در میاد به این شکل و دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنم. بعد از اینکه بافتمون تموم شد بست میزنیم روی اولین خوشه شروع رجمون. برای شروع رج 35 و رج پایانی بافتمون میایم دور همین خوشه 1 پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از رو و 1 2 3 زنجیره 1 2 3 زنجیره دیگه هم میزنم. روی زنجیره سوم 1 پایه پیکوت میبافم با 1 بستی که اینجا زدم و 1 2 3 زنجیره میزنم. میام دور خوشه بعدی 1 پایه کوتاه برجسته از رو میبافم تکرار میکنم 1 2 3 زنجیره 1 2 3 زنجیره دیگه میزنم و روی زنجیره سوم از اون اولی که زدیم 1 پایه بست میزنم و 1 پیکوت 1 2 3 زنجیره و این الگو تکرار میشه. دور خوشه بعدی 1 پایه کوتاه برجسته از رو 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. روی زنجیره سوم با 1 بست 1 پایه پیکوت میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. ببینید به این صورت در میاد شکل بافت. خب این الگو رو تکرار میکنم تا بیام به این قسمت برسم. دور خوشه 1 پایه کوتاه برجسته از رو و 1 2 3 4 5 6 زنجیره. روی زنجیره سومش 1 بست میزنم 1 پیکوت میبافم 1 2 3 زنجیره تکرارش. به این صورت ببینید این قسمت من پای پیکوت ها رو بافتم رسیدم به اینجا که 2 تا پای خوشه کنار هم بدون فضای زنجیره‌ای. این پیکوت آخر رو که بافتم 3 تا زنجیره زدم دور خوشه 1 پای کوتاه بافتم. حالا در فضای این 2 تا هم میام 1 پای کوتاه میبافم دور خوشه بعدی 1 پایه کوتاه و حالا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم 1 بست میزنم 1 پایه پیکوت میبافم اینجا و 1 2 3 زنجیره میزنم. دور خوشه بعدی رو میگیرم 1 کوتاه برجسته از رو 1 2 3 4 5 6 زنجیره. روی زنجیره سوم 1 پایه بست 1 پیکوت 3 زنجیره و به همین صورت دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. ببینید این قسمت رو به این شکل در اومد. خب این الگو رو الان من ادامه میدم تا بیام برسم به این قسمت که این پایه بلند ها رو دارم. خب
به این شکل اینجا رو پس کامل میکنم. خب به این صورت من این قسمت ها رو بافتم. حالا میام به این قسمت، این وسط کار که رسیدم. ببینید اومدم پای کوتاه برجسته از روی خوشه آخر رو که زدم اینجا، حالا 1 2 3 زنجیره میزنم، پای بلندتار رها میشه. در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم، میام دور خوشه بعدی رو میگیرم، یک کوتاه برجسته از روی 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره. روی زنجیره سوم دوباره یک پایه پیکوت، 1 2 3 زنجیره، دور خوشه بعدی یک پایه کوتاه و تکرار میکنم 2 3 4 5 6 زنجیره. روی زنجیره سوم یک پایه پیکوت، 3 زنجیره و به همین صورت دور تا دور کارمون الگو رو در واقع تکرارش میکنیم. میشه قسمت بافت. به این صورت ما رژ رو در واقع به پایان رسوندیم و البته بافت. به این شکل این مانداله بسیار زیبا رو به اتمام رسوندیم. ادامه میدیم بافت رو تا پایان و بعد از اینکه کار رو به اتمام رسوندیم دونه های پیکوت رو سوزن کشی میکنیم، با فاصله بهش اتو میدیم و اتو بخار میدیم و یک کار بسیار جذاب و دیدنی خواهیم داشت. مرسی که تا این لحظه هم با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.